پیرو سوال یکی از مخاطبان در یوتیوب میخواستم به این نکته اشاره کنم که چرا سوئد و فنلاند به ناتو الحاق شدن و چرا انقدر حساسیت نسبت به الحاق این دو کشور در کشوری مثل ترکیه ایجاد شدش. ببینید دوستان، این یک بحث بسیار گسترده است و سعی میکنم در یک به حال مختصرا بهش اشاره کنم. بعد از اینکه ترامپ رأس کار اومد و انگلستان از اتحادیه اروپا جدا شد در سال 2016 با اون رأیگیری که به حال برگزیت هم نامگذاری شد، انگلیس تلاش میکردش که به واسطه ورشا تفکراتی که در درون خودش هست برگرده به امپراتوری که دهه 50 و 60 از عملا به واسطه اقتدار آمریکا از دست دادش. برای همین از اتحادیه اروپا جدا شد و تلاش کردش در یک اتحادیه جدید در اون جغرافیایی که هست که الان شما تصویرش در تصویر هم دارید مشاهده میکنید، تلاش کرد اتحادیه جدید رو به حال تشکیل بده. به هر صورت الان هم آذربایجان، ترکیه عملا زیر سیطره به حال انگلستان هستن و بسیار کنترل میکنه MI6. به هر صورت اتفاقاتی که در آذربایجان و ترکیه رقم میخوره و سرمایه گذاری های عظیمی که بین ترکا و انگلیس ها شکل گرفتش و روابط نزدیکی که میان این دو کشور شکل گرفته باعث شده بودش که به هر صورت گلوبالیست ها مقداری احساس خطر بکنن و بعد از اینکه پادشاه انگلستان، ملکه انگلستان مرد و این پادشاه جدیدی که عملا یکی از عضوهای فراماسونی هست و تفکرات گلوبالیستی رو جلو میبره، بازی در انگلستان عوض شدش و انگلستان دوباره برگشت به بازی قبلی که زیر مجموعه گلوبالیستا هستش و این مخالفت هایی هم که میبینیم در الحاق سوئد و فنلاند ایجاد شده به خاطر فشارهایی هستش که از طرف انگلیسی میاد در از پشت پرده. برای همین انگلیس تلاش میکنه یه اتحادیه جدید شکل بگیره. البته کشورهای اروپای شرقی هم مجارستان، لهستان تلاش کرده بودن که از زیر سیطره اتحادیه اروپا بیرون بیاد، ولی خب به هر صورت جنگ روسیه یک نعمتی بودش که با هماهنگی امریکا آغاز شد و تمام مراحل این جنگ عملاً بر اساس اهداف میانی و بلند مدت، کوتاه مدت و بلند مدتی ترسیم شدش که در طی این 2-3 سال در موردش صحبت کردیم. برای همین دیروز هم که به حال اردوغان نامه الحاق سوئد رو بعد از اون کش و قوس‌های فراوان و اون ادعاهای بسیار به حال گزافه‌گویی‌های بسیار احمقانه اعلام کرد، دیدیم که در هیاهوی به حال سناریوی غزه امضا کردش و سوئد هم در ماه‌های آینده به ناتو میپیونده. برای همین دنیا داره عبور میکنه از جریانات ملیگرایی و مذهبگرایی و این یکی از به هر صورت الگوریتم‌هایی است که گلوبالیست‌ها جلو میبرن. برای همین افراطیون و مذهبیون و ملیگراها در این بازی جایگاهی ندارن، چون گلوبالیست‌ها اعتقاد دارند که تمام قوانینی که وضع شده مقدس نیست و بر اساس مقتضیات زمان تغییر خواهد کرد و این چیزی هستش که خلاف تفکر ملیگراها و مذهبیون هستش. مثل اینکه میگویند که یک کلامی به عنوان مثلا کلام خداوند هستش که مقدسه و قابل تغییر نیستش. ولی خب گلوبالیسم جهانی بر این باوره که مثلا شما وقتی یک قانونی رو در فوتبال وضع میکنه، این قانون نوشته به حال بشر این قانون رو ایجاد کرد و در بر صورت از گذر زمان این قانون رو میتونه تغییرش بده. هیچ چیزی مقدس نیست و بر اساس زمان این قوانین میتونه تغییر بکنه. این روی کرد باعث شده که در سطح به حال میانی اختلافی بین این دو تفکر ایجاد بشه و خب انگلستان هم تلاش کرد در یک برهه زمانی به حال لابی افراطیون بعد از اومدن ترامپ قوی شدش، خارج شد از اتحادیه اروپا و تلاش کرد یه اتحادیه جدید رو برسا ایجاد کنه. فرانسه هم می‌بینیم که داره تلاش میکنه که در این معادلات نقش ایفا کنه، در ارمنستان، در لبنان، در اسرائیل. و هر صورت دوباره بازی ها از اون حالت ملیگرایی به هر صورت بعد از اومدن بایدن خارج شدش و برای همین بودش که الحاق سوئد و فنلاند به ناتو پایانی بود بر اون ایجاد یک اتحادیه جدید به سرپرستی به رهبری انگلستان
که دامنش حتی تا آذربایجان و دریای خزر هم رسیده بود به واسطه نفوذی که داشتن. برای همین ترک‌ها مخالفت می‌کردن و دیدیم که بر صورت در هیاهوی سناریوی غزه اردوغان نامه رو امضا کردش و باید ببینیم که مسائل فرآیند منطقه‌ای به کدوم سمت هدایت میشه. ولی خب سوئد و فنلاند به واسطه جنگ روسیه که اون لولویی که از روسیه درست کردن الحاق شدن به ناتو و بعد از الحاق دیگر اون سناریوی از هم پاشیدن ناتو، خروج از اتحادیه اروپا و اینهایی که خیلی ها در کشورهایی مثل فرانسه حتی یا ایتالیا ازش دم میزنن عملاً دیگر موضوعیتی نخواهد داشت. این یک نکته کوتاهی بودش که خواستم اشاره کنم که چرا پیوستن فنلاند و سوئد برای ناتو اهمیت داشتش و چگونه روسیه توانست کاتالیزور به هر صورت این فرایند بشه و اون دروغی که به مردم اعلام کردن در رسانه‌ها که ناتو قراره به اوکراین بیاد و هم مرز روسیه بشه، عملاً الان می‌بینیم نزدیک به 1000 کیلومتر فنلاند با روسیه هم مرز شد و عملاً ناتو به مرزهای روسیه رسید.